در دایره رسیدن به یکی از هدفهای عالی حکومت جمهوری تاجیکستان تامین امنیت اوضاع‌قواری طبق دستور و سپارش پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه روشن مرکز لوجستیکی اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به فعالیت آغاز نمود. مرکز لوجستیکی اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در اساس قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره سری وقت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات شهر و ناحیه‌های مملکت برای فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیرماه و زمستان سال‌های 2021-2022 مرحله ذخیره‌کنی مواد اوضاع‌قواری و سوخت و سوز را در انبارخانه آغاز نموده برای تامین دوردستترین جماعت‌های دهات ناحیه روشن وادی برتنگ با مواد اوضاع‌قواری از تمام امکانیت‌ها استفاده می‌نماید. حالا در انبارخانه مرکز مقدار معین محصولات نیاز اول از جمله ارد نوی یکم و دوم، شکر، برنج، روغن رستنی، مرجمک، جو، نخودپاره، جواری مکه، مکرون و محصولات سوخت و سوز موجود می باشد که نرخ محصولات خوراکه نسبت بازار ارزان به فروش برآورده می شود. سال 2020 ماه آگوست با اشتراک 282 رسول وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مرکز لوجستیکی به استفاده داده شد. اساساً در مرکز لوجستیکی از قبیل محصولات نفتی، سوخت و سوز، ارد، روغن، برنج و مسائل ساختمانی موجود است. با مقصد در فصل سرما تامین نمودن اهالی وادی برتنگ ناحیه روشن با مواد اوضاع‌قواری الکی موسم ذخیره‌کنی در ناحیه آغاز گردیده نمایندگی کارخانه فری ذخیره در بدخشان مقدار ضروری مواد اوضاع‌قواری و سوخت و سوز را به جماعت‌های دوردست انتقال داده ایستاده است. از سوی اگنتی ذخیره مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در 9 نقطه‌های فروش محصولات خوراکی نیاز اولیه از قبیل ارد، شکر، برنج، مکرون، روغن و غیره و محصولات سوشواری با نرخ‌های دسترس و نسبتاً ارزان فعالیت کرده ایستادند. این خدمات را مخصوصاً به دیه‌های دوردست وادی برتنگ راه گذر دارد که از مرکز ناحیه در مسافت زیاده از 105 کیلومتر دور هستند رسانده می‌شود. یعنی ارد نوی یکم با نرخ 260 سومانی، ارد نوی دوم با نرخ 180 سومانی دسترس کرده می‌شود. اما ساکنان ناحیه منتداری خود را به جناب والی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌رسانند. مرکز لوجستیکی اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه روشن برای تامین طلبات بازار استعمالی با ارد و ذخیره نمودن برای دوره تیرماه و زمستان سال‌های 2021-2022 روانه گردیده. این تدبیر امکان فراهم می‌آورد که در سمت دسترسی به محصولات نیاز اول در فصل زمستان مشکلی پیش نآید. باید گفت که اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان 9 نقطه فروش در وادی برتنگ ناحیه روشن دارد که در مغازه‌ها مواد غذایی ذخیره و در فصل زمستان پیشنهاد اهالی گردانده می شود.